با توجه به اتفاقات اخیر در حوزه اقتصاد کلان در دنیا و اتفاقاتی که واسه دلار و سیف هیون ها واسه اقتصاد آمریکا و به مراتب اقتصاد کل دنیا داره میفته، تحلیل من مبنی بر رشد بیت کوین فعلا تا مدتی منحله و تحلیل من روی مارکت به این شکله که احتمال اصلاح تا نوای قیمتی $100,000 یا همون $100,000 که حالا اینو به اصطلاح یه مقدار مزاح کردن سر این که بعضی از استادنما میان یه سری اعداد و ارقام رو به این شکل میگن تا یه مقدار عوام فریبی بکنن. منم به همین شکل گفتم $100,000 تا $100,000 احتمال ریزش وجود داره و از همین جهت شما میتونید یه مقدار نسبت به خریدهایی که داخل مارکت دارید محتاط‌تر عمل بکنید و بیایید در مناطق تایم فریم های پایین‌تر سل های رو روی مارکت بگیرید. ولی این در کوتاه مدته. فعلا تحلیل بلند مدتی خواستید باید صبر کنید هفته آینده من مارکت رو بررسی بکنم تا ببینید در گام های بزرگتر واسه مارکت چه اتفاقی میفته. دوستانی که علاقه‌مند هستن ریز به ریز مارکت رو از من تحلیل دریافت بکنن، تحلیل های شبیه به سیگنال دریافت بکنن، میتونن داخل کانال وی آی پی ما عضو بشن که از داخل لینکی که داخل بیو همین پیج هست میتونید عضو کانال عمومیمون بشید و از اونجا عضو کانال وی آی پی مون بشید که همونطور که میبینید این کانال وی آی پی مونه که تقریبا دیروز بود اگه اشتباه نکنم من گفتم که مارکت تا $109,000 میریزه و بعدش گام دوم تا 105,000 تا 106,000 تا میاد پایین که همین اتفاق افتاد و تا 109,000 تا گام اول اومد پایین و تحلیلی که امروز گذاشتم و میتونید با عضویت داخل این کانال از این تحلیل روزانه استفاده بکنید. شاد و موفق و مؤید باشید. خدا نگهدار.